عشق یعنی سرنهی بر شانهی، بشنوی از شانهی افسانهی. عرض ادب در خدمت شما، خدمت آفریدگار ایران. آقای امیر درخشان برنامه رو هدایت میکنن. اگه خاطرتون باشه بار گذشته دیداری داشتیم مجددن با آقای دکتر اسماعیل نوریالا پیام، ایشون ما رو به یک سفر مذهبی بردن، یعنی سفر به خانه خدا، سفر به مدینه، از مدینه به مکه. وشون سعی کردن که دقیقا به ما بگن که در اون لحظات حساس برای یک جوان مجذوب که در محور مغناطیسم مذهب و عرفان قرار گرفته، در فکر و اندیشه و ذهن و دلیشون چه میگذشته، و سعی کردن که نگرش خودشون رو با ما با ذکر جزئیات در میان بگذارن تا ببینیم چگونه در یک شخصیت با اون همه جذبه چه اتفاقاتی رخ میده که ناگهان منفعل میشه و از گذشته خودش یا از گذشته درونی خودش فاصله میگیره. حالا خودشون با زبانی بسیار رساتر و فصیح‌تر از بنده توضیح خواهند داد. با البته از شما خواهش میکنم که اندکی باز ما رو به عقب برگردونن و این تقسیم بندی رو که کردن در مرحله نهایی به با عبارات کوتاه‌تر مجدداً برای شما بیان کن. دکتر ریالای عزیز درود بر شما. قربون شما، خیلی متشکرم. سلام میکنم خدمت بینندگان عزیز برنامه‌تون. امیدوارم حالتون خوب باشه. در حد ممکن و مقدور. نه، صدا که رساتر و قوی تر شده. تنت به ناز طبیبان نیازمند مبا. نازشونو کردن، بقیهش داریم بار گذشته. میدونم خیلی دشواره که شما افراد ببرید به سفر درون. خیلی سخته که حاضر میشید یک نفر رو ببرید به درون خودتون. میگن مرتاضی در وجود یک حاکم مستبد حلول کرد، یعنی ازش خواسته شد بره چه خبر تو دل این حاکم مستبد چی میگذره. بیچاره همونجا گیر کرد و دیگه نتونست بیرون بیاد. چرا؟ چون یک هزار توی تاریک و سیاه بود، بالاخره هم موفق نشد راه خروج رو پیدا بکنه. ولی خیلی سخته آدم رو آشنا کردن با وجنات روحیش، با اندرونش، با دلش. حالا آقای نوریالا و در این زمینه به نظرم خیلی موفق بودن. دکتر نوریالا سراپا گوشی. بله، عرض کنم که در واقع بخش آخر برنامه قبلی ما مربوط بود به این که سفر مکه رو بعد از سفر مدینه داشتیم انجام میدادیم و عرض کنم که احرام رو در مدینه بسته بودیم. سه تا وادی وجود داره در اونجا که وادیه. این وادی ها رو که میفرمایید افقی، عمودی نیست که، چون عمودی ترسیم می‌فرمایید. بله، افقیه دیگه. یعنی دو سوش رو این دوتا رشته کو اینجوری گرفتن. بله بله. عرض کنم که گفتم که وادی اول، وادی عرض کنم که عرفات است، بعد وادی مشعر است و بعدم وادی منا. درسته. و در وادی منا اول شما میرید به سه شیطان سنگ میزنید که داستان اون سه تا شیطان رو اونگونه که من در نزد عرفا خوانده بودم، حالا آمده بودم که ببینم که خب این سه تا شیطان شهوت و ثروت و قدرت چند مرده علاجن و کجاشون رو باید سنگ زد. و خیلی صحنه منظره حقیری بودش به نظر من. هم آدم ها به نظرم می آمدش که هیچ نوع اشعاری نسبت به آنچه که دارن می کنن، لااقل به معنای سمبولی که خودش دارن می کنن، ندارن و صحنه هم خیلی حقیر بود. و این همه نگرانی که آقا من 7 تا سنگ زدم یا 6 تا سنگ زدم، حالا چیکار بکنم؟ سنگ به اندازه کافی؟ نه، چون سنگ ها یه اندازه های معینی باید بشه. در اون مرحله رو که آدم طی میکنه باید بره تقصیر بکنه. تقصیر کردنم یعنی اینی که باید بره موهاشو بتراشه، حالا یه تکه مو رو، بعضی ها تمام مو رو میتراشن و غیره. و تقصیر یعنی کوتاهی. بله. تقصیر کردن یعنی کوتاه کردن. بله. بنابراین باید تقصیر بکنه. و بعد هم که میرن دو قربانی میکنن، باید گوسفندی رو قربانی کنن. اگر که در طول راه
و در طول این مدتی که در احرام هستید هم عرض کنم که کار حرامی انجام داده باشید، بعد بابت اون عرض کنم که یه گوسفند بکشید، جریمه بدید. که یکی از فجیع ترین صحنه هایی که من در زندگی خودم دیدم این صحنه سلاخانه اونجا بود که همینطور کثافت و خون و پشم و همه چی با هم در آمیخته بود و همینطور سر گوسفندا رو داشتن میزدن و غیره. به هر حال این سفر عرفانی از عرفات تا منا عرض کنم که من رو اصلا از این جامعه مسلمان زده کرد. یعنی فکر دیدم که یک جامعه است پرخور پرحرف، عرض کنم که بی اعتنا به هیچ معنای عرفانی قضیه و حتی هیچ معنای سیاسی قضیه، و فقط آمده اند که با خدای معامله بکنن، بعدم این لقب حاجی رو بردارن با خودشون ببرن به کشورشون و در اونجا پوز بدن و بگن که ما مثلا حاجی هستیم. بسیار تجربه بدی بود برای بنده. این تجربه و... که میفرمایید اشارتون به زائران ایرانی است یا نه جمله رو در بر میگیرید؟ همه زائران اینطور بودن. بله؟ نه همه زائران اونجا همه دیگه بود. وقتی را میفته قافله بله که از این وادی به اون وادی بره، همه همدیگه رو گم میکنن، کسی با همدیگه نیست. متوجه. یک گله 4 میلیونی آدمی است که از این تنگه باید رد شه و خودشو بندازه توی عرض کنم که تو وادی بعدی. وقت شما فکرشو بکنید که مثلا گفتند که ورود از وادی عرفات به وادی مشعر باید قبل از دمیدن خورشید صورت بگیره. خب خورشید در عرض 30 ثانیه یهو میاد بالا و همه جا رو روشن میکنه، اما اینجا 3 میلیون آدمن که از این تنگنا باید رد شدن خودشون رو برسونن به وادی دیگه. یک تو سر هم میزدن، فوش میدادن، یه چیز عجیب غریبی بود. و دکتر ریالا مراسم رو، مناسک رو بنا به توصیه ها، توصیه های اهل تشیع اجرا میکردید یا اهل سنت؟ ببینید بین اهل سنت و اهل تشیع تفاوتی در مراسم حج نیست جز در انتهای اون که خدمتتون خواهم گفتش که این خودش باعث خونریزی های وسیعی در طول تاریخ شده. این تفاوتی که در انتهای عرض کنم که مراسم حج صورت میگیره. به هر حال من خدمتتون این عرض میکنم که من همینطور جستجو میکردم اون معانی عرفانی رو در این مناسکی که داشت انجام میشد، اما آنچه که جلو چشمم بود جامعه اسلامی بود. آل احمد تو کتابش به ما گفته بودش که این بزرگترین کنفرانس بشری است و ما باید بریم این کنفرانس رو تصرف کنیم و غرب رو به زانو در بیاریم. من هرچی نگاه میکردم میدیدم این کنفرانس اصلا چیزی که درش وجود نداره اشعار به مسئله، عرض کنم که مسائل سیاسی اقتصادی اجتماعی و اینها هست از یک سو، و مسائل مذهبی و عرفانی از سوی دیگه. فقط یعنی من از دید من بیشترین آدمهای خودپسند خودخواه برای پیدا کردن یه سردوشی جدید آمده بودن به این راه. بنابراین در خود این سفر شما دنبال یه نتایج سیاسی هم بودید؟ من نبودم، ولی الان اشاره کردید خودش رو بر من چیز میکرد، تأمین میکرد. یه چیزی هم گفتید هنوز هم در من یه عارفکی وجود داره که به من میگه این کار رو بکنه. میخوام ببینم اون عارفک تو کارهای سیاسی هم مداخله میکنه یا نه؟ بله به نظر من میکنه. خیلی هم دخالت میکنه، به خاطر اینکه من میگم بعد از وقوف به این تئوری سه شیطان، بله، که البته اگر برید توی روانشناسی و روانکاوی هم مطالعه بکنید، فروید رو نگاه بکنید، یونگ رو نگاه بکنید، میبینید اینها هم کم و بیش همین حرف رو دارن میزنن. یعنی شما فروید رو که میبینی، میبینی که اصلا شکلی شخصیت با این مبدع شهوت آغاز میشه و اینکه این شهوت یه انعکاس بی نهایت و بیش از حدود نیاز تن داره. خب این خطر وجود نداره که این اصل نظریه شما یعنی سکولاریسم رو به خطر بندازه اگه قرار بشه عارفک دائما تو کارهای سیاسی هم روی زندگی فکری شما اثرگذار باشه یا مداخله بکنه؟ سکولاریسم به معنی جدایی اعتقاد، ایمان، دین
و عرفان از سیاست نیست. نیست؟ نیست. سکولاریسم یعنی جدایی مذهب از حکومت. مذهب هم یعنی مسجد و مدرسه و آخوند و توضیح المسائل. شما هیچ کسی رو نمیتونید در جلوی در یک کابینه‌ای مثلا یه دستگاهی بذارید که این وقتی از توش داره رد میشه اعتقاد داره که خدا هم هست. این چه ربطی داره به این که بگیم که آه چون معتقد این که خدا هست پس تو نمیتونی یه شغل سیاسی بگیری؟ هیچ کدوم اینها با سیاست کاری ندارن. اما درست، ولی لحظه ای که او تصمیم میگیره گریبان شما رو بگیره بگه عزیز من خدایی هست و تو باید به همون خدای من باور کنی، این آغازه دخالت دیگه، یعنی نقض غرض. سکولاریسم میگه که تصمیمات راجع به زندگی مردم در این جهان با خودشونه، از طریق نمایندگان اونها هست و هر تصمیمی رو هم که گرفتن میتونن اون تصمیم رو اگر خوب از آب در نیامد لغو بکنن. خب اما مذهب میگه نه خیر، باید جامعه بر اساس این دستوراتی که من میدم اجرا بشه و چون این دستورات استخراج من از از منابع مقدسه غیر قابل تغییره، بنابراین جامعه رو به این بنبستی دوچار میکنه که الان هست. وگرنه سکولاریسم با عقاید مردم، با ایمان مردم و با دین مردم کاری نداره. میگه آقای آخوند برو توی مسجدت بشین، توی مدرسه‌ت بشین، حرفتو بزن، توضیح مسائلت هم بنویس، هر کسی هم آزاده که بیاد بر اساس توضیح مسائل تو آداب خلا رو انجام بده. ولی تو رو چه به حکومت آمدی اینجا چه غلطی بکنی این وسط؟ خب دور نشیم از بحث، میفرمودی این بحثا لازمه که چون قرار وارد سینما بشیم دیگه، ببینیم که دکتر اسماعیل نوریالا و همکارانش، یا دکتر نوری زدم با ایشون ها در کار ساخت فیلم با همدیگه هستن، اینا با چه نگرشی پا به این عرصه گذاشتن، چه دوره هایی رو چه کردن، چه مسیح. خیلی جالبه که شخصیتی در کمال تحور و شجاعت بیاد ما رو در تجربیات خودش سهیم بکنه، واقعیت ها رو بگه. خیلی هم لازم شنودنش و به نظرم یه جایی اینا باید ثبت و ضبط بشه، بره جز موزه برای عبرت دیگران، برای اینکه دیگران اگه خواستن به دوران گذشته دسترسی پیدا کنن دچار محظور نباشن، همیشه ابزاری در اختیار اونها باشه برای کمک بکنه به اونها در شناخت گذشته. ببخشید، بفرمایید. خواهش میکنم، عرض کنم که اون عارفکی که میگفتم مثلا یکی از مسائلش همین بود که این وقوفی که آدم پیدا میکنه به این سه شیطان، یعنی این که خب وقتی که تو زنی رو دوست داری و باهاش داری زندگی میکنی چه نیازی داری که بری و به اون خیانت بکنی؟ این نیاز، نیاز تن نیست، تن تو نیازش برآورده میشه. این اون ذهنیتی است که اون بالا نشسته و بی‌نهایت فکر میکنه. حالا در مذهب میگویند او خودش بی‌نهایته، بنده فکر میکنم نه، همین توده خاکستری که تو کله ما هستش که بی‌نهایت فکر میکنه و بنابراین میخواد که با همه زنهای جهان مثلا معاشقه بکنه. یا شما به اندازه کافی میری پول در میاری که زندگیت بگذره، ولی یهو میبینی آتش گرفته ای که بری هر چه بیشتر پول در بیاری بیانباری و فلان بکنی، از دست همه بچاپی، سر همه رو کلا بذاری و بر ثروت خودت بیفزایی. و بعد در حوزه قدرت یهو میبینی که ای تو آمدی تمام تلاشتو داری میکنی که حق مردم، حق عرض کنم که قانون، همه این چیزها رو زیر پا بذاری و خودت بشی فعال مایشا و قدرتمند تنها. خب اون عارفک قلقلکت میده در هر کدوم از این مراحل تا اون ذهن، نفس اماره شروع میکنه کار خودشو آغاز کردن. این عارفک میاد میزنه تو گوشش میگه که چرا داری اینو گول میزنی؟ سیاهی مطلق قدرت پرستیه. قدرت پرستی برای اینکه خودت رو بر دیگری غالب بکنی. اینا همه در من تاثیر گذاشته. بسیاری از کسانی که این روزها با من سر و کار دارن و مثلا نوشته های منو میخونن یا فعالیت های سیاسی منو میبینن فکر میکنن که من دنبال این هستم که مثلا
یه قدرتی به دست بیارم، یا آید دری به تخته خورد برم یه جور رئیس جمهور بشم، فلانی حرفا. ولی اگر که واقف باشند به وجود اون عارفه، میبینند که من تمام این کارها رو فقط برای منطقی کردن زندگی اجتماعی خودمون انجام میدم. دلم میخواد به مردم بگم که مردم، حق شما نیست که ارزش های یک مذهب باریک و خاصی بیاید بر همه شماها حکومت بکنه. حق شما این نیست که به نام خدا پدر شما رو در بیارن، ثروت ملیتون رو بچاپن. شما میخواید خودون... یه قوه اخلاقی رو جا بندازید، بله؟ یه قوه اخلاقی، یعنی یه مبصر اخلاقی که در جامعه به ما بگید چه باید بکنیم چه نکنیم. ببینید اخلاق وقتی که میگیم یه خود گرفتاری پیدا میکنه. چرا دیگه این عارفه داره دائما به شما میگه نه نه، اجازه بدید توضیح بدم که چرا. من قبول دارم که این از جنس اخلاقه، ولی اگر که اخلاق رایج رو در نظر بگیریم، به نظر من میاد که اخلاق بسیار پیوسته است به فرهنگ و هر جامعه ای بر اساس فرهنگ خودش، جهانبینی خودش هست که اخلاقیات خودش رو میآفرینه. خب یه حرف آخوندام که همینه میگن که آخوندام همینه میگن. بنابراین اخلاق جهان شمول نیست، بومیه. هر قومی حق داره که موازین اخلاقی خودش رو تعیین کنه. 100%. به همین دلیل من اعتقادم بر اینه که اخلاق یک امر عرض کنم که نسبیه. در قطب شمال اسکیموه زنش رو میبره پهلوی مهمونش میخوابونه به عنوانی که داره ازش پذیرایی میکنه. در عربستان گردن کسی رو میزنن که مثلا ابروی طرف رو دیده. اخلاق اون ضرورته، نمیدونم، اون یه نوع احساس ضرورت مطلقه برای حفظ بقا، یعنی مینا چاره ای نیست، نمیدونم چرا چاره ای نیست. به همون اندازه دچار محصول اگر اخلاق. اگر اسکیموه زنش رو نبره پیش مهمان بخوابونه چه چاره ای نداره؟ خب این برمیگرده به تنازع بقا، برمیگرده به این که اینا دنبال بیچاره ها. خب اگر که دنبال تنازع بقا بریم، اساسا همه این ماجراها تنازع بقایی میشه. ولی به نظر من حافظ میگه که رندی آموز و نمچیچی کن که نچندان هنر است حیوانی که ننوشد می و انسان نشود. به نظر من انسان شدن با اخلاقی شدن متفاوته. انسان شدن عرض کنم که بر اساس یک موازینی ساخته میشه که گوهره همه ادیان جهانه، گوهره همه تفکرات درست جهانه، گوهره تمام فلسفه های جهانه، که همه اینها پس از تجربه جنگ دوم جهانی آمده خلاصه شده و خلاصش رفته در اعلامیه جهانی حقوق بشر. و به نظر من در انسان کنونی، عارف کنونی در واقع مجری اعلامیه حقوق بشره. خب آفرین، خب ما هم همینو داریم میگی. ما هم همینو داریم. بنابراین به همین دلیل اعلامیه حقوق بشر رو میگن یونیورساله. آفرین. یعنی لوکال نیستش. الان درست. همه انسان ها هست. بله. من این گونه به قضیه نگاه میکنم. بله. برگردیم به اون ماجرا. وقتی که تمام میشه اون قربانی رو هم انجام میدید و اینها، این رشته کوه آخر سر به انتهاشون میرسند، دو تا ریشه دارن روبروی هم که بهشون میگن که صفا و مروه. بله. و حاجیان باید عرض کنم که بین این صفا و مروه به صورت هروله یعنی که لیلی کنان، نه بدوان نه آرام را برن، یواش یواش هفت بار بین این دو ریشه کوه حرکت بکنند و بعدم وارد صحن مکه بشوند و در مقابل خانه خدا بایستند و از احرام بیرون بیان. که خب اون هم باز برای کسی که به تاریخ اسطوره‌ای ادیان آشنایی های داشته باشه خب جالبه دیگه، چون میگویند که وقتی که ابراهیم هاجر و اسماعیل رو در اونجایی که خانه کعبه هست رها کرد و رفت و این بچه گریه میکرد و تشنش بود و غیره، هاجر سعی بین صفا و مروه کرد، بین ریشه های این دوتا کوه دنبال چشمه آب میگشت و بچه رو که گذاشته بود کنار خانه کعبه
این بچه با پای خودش خاک ها رو که پا میزد و اینها، پا رو که زد کنار، چشمه ای ازش در آمد و بچه از اون نوشید که الان اون تیکه رو یه هلالوال به دورش کشیدند و اون رو بهش میگن مقام اسماعیل، و حاجی ها اونجا که میرسن یه دوری میزنن دور مقام اسرائیل و بعد طواف خودشون رو ادامه میدن. و عرض کنم که پس از این که شما سعی صفا و مروه کردید، طواف خانه خدا را هم کردید، باید اینجا هستش که اون نکته‌ای که گفتم در پایان کار اتفاق میفته پیش میاد، و اون اینی که در سنت گذشته و که به وسیله پیغمبر امضا شده بود، یه جایی اونجا وجود داره بهش میگن مقام اسماعیل، مقام ابراهیم، که یه ستونی روبروی حجرالاسود که یه سنگ سیاهیه که در دیوار کعبه کار گذاشته شده، مسلمانان باید برند اونجا دو رکعت نماز موسوم به نساء بخونن. نساء در واقع یعنی زن دیگه، یعنی که بعد از خوندن اون نماز هستش که زن شما بر شما دو مرتبه حلال می شود. و خب در مورد زنها چی؟ زنها هم باید بخونن تا عرض کنم که شوهرهاشون برشون همون نساء رو باید بخونن. بله اسمش نماز دو رکعت نمازه، هیچ چیز خاصی هم نداره. من در این تیکه در مورد تاریخش مطالعات چندانی ندارم، ولی تا اینجا میدونم که وقتی که بعد از ابوبکر عمر ابن خطاب خلیفه دوم مسلمین شد، او دستور داد که نماز نساء رو از مراسم حج حذف بکنه. اما علی ابن ابی طالب معتقد بودش که این کار نمیشه کرد. در نتیجه یکی از اختلافاتی که بین شیعیان و سنی ها از لحاظ مناسک حج وجود داره آن است که شیعیان باید نماز نساء رو بخونند، اما عرض کنم که سنیان نمی خونن. این انقدر مثلا قوی بوده که من می خوندم در تاریخ صفویه که یک سال حاجیایی که از اصفهان رفتند به مکه، وقتی که برگشتند به نزدیکی های اصفهان که رسیدند، یکی یادش آمد که آقا ما نماز نساء رو نخوندیم. خب. و بنابراین زنان ما بر ما حرام هستن. در نتیجه حکومت آمد در بیرون اصفهان مقدار زیادی چادر زد و این حاجی ها یک سال تموم در این چادرها زندگی کردن، حق ورود به شهر رو نداشتند، تا اینکه برگشتند به مکه و اون دوتا نماز رو دو رکعت نماز رو خوندن، حجشون تکمیل شد و برگشتن به اصفهان. یعنی از نظر شیعیان این قضیه خیلی اهمیت داره. یکی از گرفتاری هایی که این مطلب به وجود آورده اینه که تلویحاً که شما نگاه بکنید میبینید که سنی ها در مراسم حج خودشون دو رکعت نماز نساء رو نمیخونن و بنابراین از نظر شیعه ها اینها بر همسران خودشون حرام هستن. من دیدم که این آخوندهایی که در ایران میرن سر منبر بعد از انقلاب، قبل از انقلاب اسلامی جرأت نداشتن این حرفا رو بزنن، اما بعد از انقلاب اسلامی داد سخن دادن. به خصوص یه آخوندی هست به نام دانشمند، اگر که دوستان علاقمند باشن میتونن برن روی یوتیوب اسم ایشون رو سرچ بکنن، میبینید که این به شدت میگوید که تمام سنیان حرامزاده هستن و باید از دم تیر گذروندشون. و شما نگاه بکنید که آخوند شیعه از این طریق چه نوع نفرتی رو در جامعه اسلامی دامن زده و دامن میزنه. حالا منهای این که عید عمر میگرفتن، عمر رو که خلیفه دوم مسلمین هست عرض کنم که به طور سمبولیک آتیش میزدن و غیره، این مسائل هم در اونجا وجود داره. تفاوتهای دیگرش دیگه خیلی کوچیکه. مثلا برخی از مکاتب مذهبی عرض کنم که سنی معتقدند که این طواف کعبه رو با سرعت باید انجام داد، شیعیان معتقدند که باید با تعنی این کار رو انجام داد. بنابراین آقا شما توجه کنید که 2 میلیون آدم دارن دور این خونه میگردن، چون میدونم 1.5 میلیونش سنی هن،
و عجله دارن که دور این دو بدوئن. یه 500 هزار نفری هم خیلی خرامان و با تومنینه میخوان مراسم حج رو تکون. بعضی وقتا میشدش که یهو 3-4 نفر مثلا از این شیعه ها میفتن زمین و اون سیل جمعیتی که محال بود بشه ترمزش کرد میامد از روی اینها رد میشد و اینها له و لورده میشدن. یعنی در هر طوافی چند تا کشته وجود داشتش. به هر حال بعد از این که بنده از احرام در آمدم و ببینم این در این مرحله تزلزلتون بیشتر شد یا هنوز در همون حالت قبلی بودی؟ نفرت من از جامعه مسلمان خیلی زیاد شد. عجب. اما یعنی دوچار نفرت هم شدی؟ بله. دوچار نفرت هم شدی؟ خب بدم میامد برای که میدیدم اینا اصلا به صورت وحشیگرانه ای دارن این کارا رو میکنن. هیچ آثاری از انسانیت و تمدن در اینها نیست. مسلمن بسیارانی بودند که اونها به قصد نزدیکی به خداوند آمده بودند، ولی شما نمیتونید در یه جمعیت 3 میلیون نفری اون اشخاص رو که نشستن مثلا در کوه عرفه و دارن به عرفان میاندیشند، به خدا میاندیشند رو تشخیص بدید. شما یه جمعیتی رو میبینید که همینطور داره میخوره. باور بفرمایید که حالا همه اینا رو میگن که حکومت عربستان عوض کرده، ولی اونجا مثلا آمده بودن با بولدوزر در این صحرای عرفات، عرض کنم که یک مثلا به اندازه یه استخر المپیک عرض کنم زمین رو کنده بودند و بعد بر روی این استخر دوتا چوب گذاشته بودند و دور این محوطه هم با برزنت بسته بودند و حاجی ها برای اینکه عرض کنم که پاسخ طبیعتش رو بدن باید میرفتن پشت این چادر روی این چوبهای لرزان مینشستن و کار خودشون رو انجام میدادن. عجب. در عرض شاید 6 ساعت 7 ساعت این استخر پر شد. عجب. یعنی اصلا رغبت این که آدم بتونه چیزی بخوره که بعد ناچار بشه بره اونجا آدم رو میکشت. البته حالا بس که فرق کرد عرض میکنم. عجب. احتمال داره که فرق کرد. تو تو نوریالا نرفتم تو اینجا 1400 سال بساط همون بود است که من خدمت شما عرض میکنم. دکتر نوریالا تو اینجا بنابراین شما خود اسلام رو مقصر نمیدید. کسانی که مدعی مسلمانی یعنی امروز به عنوان مسلمان آمدن در یه مراسم و مناسکی به اصطلاح شرکت کنن و تکالیفش رو به جا بیان، همینه دیگه نیست؟ ببینید از نظر من هر دینی، هر مذهبی، هر آیینی از دو بخش تقسیم میشه، یکی جهان بینیشه، یکی آدابشه، درست آیین‌هاشه. بله بله. من به کل از آیین‌های اسلام زده شدم، دیدم که این متعلق به 1400 سال پیشه، مال قبایل وحشی نجد عربستانه و هیچ ربطی به زندگی امروز ما نداره. اما اون اساره عرفانی که در همه ادیان یکی است، در همه جهان بینی‌ها یکی است و حالا تبدیل شده به مکتب انسانیت، اون برای من به قدرت خودش باقی بود. و تزلزلی رو در من ایجاد نکرده بود. و می دیدم که خب صحبت از این است که هستی یکیست، یگانه هست و ما همه اجزای این هستی هستیم و از دلش بیرون می آییم، به دلش بر می گردیم، به هر کجا که نگاه بکنیم در اونجا هستی رو می بینیم. حالا یکی اسمشو می ذاره الله، یکی می ذاره زرتشت، یکی می ذاره اهورمزدا، هر چی دلشون میخواد بگن. از وقتی که بحث وحدت وجود به میان میآید، به نظر من یه ارزش‌های انسانی ازش بیرون میزنه که برای زندگی، برای تنظیم زندگی بشر بسیار مفید هم هست. از این تزلزل یه دقیقه بیشتر وقت نداریم. دچار نوعی رضایت شده بودید یا اینکه دچار خوف و ترس شده بودید؟ نه، ترسی در کار نبود. خوشحال بودید یا پشیمون بودید، متأثر بودید؟ چه حالتی بهتون دست داده بود؟ از دیدن کنفرانس بزرگ اسلامی بسیار متأثر شده بودم. یعنی باور کرده بودید که آل احمد توضیح ناجوری کرده؟ بله 100%. بعدن من همیشه فهمیدم که تمام توصیه هاش مزخرف و بیپایه بود. در برگشت این خاطراتونو با او در میان گذاشتید، این تجربه، یا نه؟ آخر ایشون دیگه 3-4 سال بود که از جهان رفته بود. تشکر میکنم. دنبال میکنیم گفتگو با آقای دکتر اسماعیل نوریالا رو. همینان خواهش کنیم برنامه رو حتما تعقیب بفرمایید، پیگیری کنید. به نظرم بسیار آموزنده است.
دکتر نوری علا خیلی سپاسگزارم از شما. قربان شما، خیلی متشکرم.